بالافرین هفپیمانیا نافدولتی به سروکاتی امریکا دو هیواری زیادتری هشت اپراسیون نظمانی لسر بنگهن رخصتنا داعش الباجار جرابلس و منبجه و گندوار نوی پیک آنی به کوزیان نوان اپراسیونان ورزانین جدرکیش گندوار کوبان جارکیرا راگهاند کو شر و پفچون تند ناورا چکدارین سوریا دموکراتیک جالیه کی و چکدارین داعش جالیه کی دول سر هر دو رخین چم فرات لگند زور مغار لروجاوای گندوار کوبان و باشور باجار جرابلس قومی او د انجام دب که مانی 15 چکدارین داعش هاتن کشتن. جالی خواه بردف که بنتاگون ماثیو آلن دو چهارشنبه راگهاند که یکشنبه بوری ولایت یگرتی ایری شکنول دیجی رخصتن القاعده لسوریای پیک آنی او د انجام او ایری شده بردف که جبهت النصر یه بناو ابی فراس از سوری هات کشتن که اوجی سرکرده کی به حزب دناو چکدارین جبهت النصر. هروها بر پرسک دو وزارت برگری امریکای دا نخواست ناوی ورش کرکرین راگهاند که د انجام ایری شک امریکی لسر رخصتن القاعده لباکور روجاوای سوریای هجمارک مزنش چکدارین القاعده و هاتم کشتن ده روجا سیشما بوری ده اوجی لگوری روزنامه واشنگتن پست اشکره کریه. جالی خوفجی سروک امریکای باراک اوباما د کنگره که روزنامه‌وانی ده لگل وزیر برگری امریکای آشتن کارتر راگهاند که امریکا دوی باوریه ده که رزگار کرنا موصل العراق و رقال سوریای جکارین میین هری پیشترن.